به نام آن که دلکاشانه اوست، نفس گردی متاع خانه اوست. بیننده های ارجمند السلام علیکم. برنامه نامتی چراغ هدایت مهمان خانه های شماست و در صحبت ما معاون رئیس شورای علمای دین ولایت استاد خواجه میر استاد خوش آمدید. این نوبت بیننده های عزیز ما در مورد خلق نیک داشتن، اخلاق نکو داشتن صحبت داریم. و راستی اخلاق نیک این تنها خاص انسان است، چون انسان آفریده عالی خداوند است و همیشگی خوش به حال آن کسی که واقعا در برابر انسان بودن چنین خصلت‌های نیک را همراه خودش داشته باشد تا تواند که یک نفر الگو باشد، تا تواند که در تربیت دیگران نیز سهمی گذاشته باشد. و تا فرصتی آمادگی به این برنامه به همین موضوع رجوع کردیم. استاد من یک نکته را از شما پرسیدنی هستم در آغاز صحبت، چون وقتی در شناخت چهره پیامبر سخن میکنن اون کس را همیشگی معلم اخلاق حمیده، معلم بشریت میگویند، چون خودشان زمان در عهد خودشان الگو بودند، نمونه بودند و توانستند این عرب های زمان جاهلیت را که مثلا از فرهنگ و تمدن که دور بودند به خود توجهشان را جلب کردند. پیش از همه رفتارشان بود، گفتارشان و عملشان بود و واقعا خود رفتار پیامبر خود یک مکتب بزرگ است. من میخواستم در آغاز در خود کلمه خلق نیک داشتن برای انسان چی فضیلت دارد و پیامبر چی در این مورد چی را تقریم میکردن. بسم الله الرحمن الرحیم. حقیقتا موضوع خیلی هم بزرگ است، چون که هر یک کس باید که پیشوای خودش شناسد. این موضوع اصلا موضوع مهم است. با سرشوی این موضوع که با سؤال اول درباره خلق و اطوار پیغمبر است، این البته برای هر یک امت پیغمبر صلی الله علیه و سلم ضرور است که از این اخلاق حمیده، از این خلق پیغمبر صلی الله علیه و سلم شناس باشند. شده که در دیگر فرموده های پیغمبر که ما پیروی پیغمبر میکنیم، حرکت کنیم که به قدر توانایی در خلق و اطوار پیغمبر هم به پیغمبر باید که ما پیروی کنیم. حقیقتا شما یک چیز خوب گفتید. در زمانی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم خداوند پیغمبر فرستاند، یک زمانی بود که انسان ها از حدود انسانی برآمده رفتگی بودند. بسیار کارهای دهشت آور میکردند. حتی زنده به زنده فرزندهای خود، دختران خود گور میکردند. دیگر کارهای دهشت آور میکردند. این البته در تاریخ بود. اکنون برای خاطر انسان ها را از همین ظلمات، از همین تاریک برآوردن، یک شخص ضرور بود که همه جهت باید که مکمل باشد. اگر همه جهت مکمل نباشد و مردم از این تاریکی در این زمانی بسیار هم دشوار برآوردن خیلی دشوار بود. از برای خاطر همینم الله سبحانه و تعالی حبیب خودش حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم در جزیره عرب یعنی پیغمبر کرده فرستاند. پیش از پیغمبر شدن پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما نگاه کنیم، پیغمبر خدا در زمانی که پیغمبر نبودن، این کس با یک چندین نام ها محمد صادق، محمد امین گفته در همون جزیره عرب، در همون ارض حجاز، در همون عربستان سعودی، مکه مدینه نام برآوردگی بودند که بعضی مشاکل ها که میشد راستگویی و صدق پیغمبر به نظر گرفته همین کس قاضی حکم میکردن برای خاطر حقیقت و بیان کردنشون. از همین لحاظ صحابگان پیغمبر به همین سوالی که شما حاضر مطرح کردید، یک روز نزد حضرت عایشه صدیقه ام المؤمنین آمده گفتن که یا رسول، یا مادر مومن ها، ما در بیرون به پیغمبر میبینیم که پیغمبر خیلی خلق خوب دارن، همه طرفه از جهت راست گفتن، از جهت همه جای رفتار و کردار و چهره. در خانه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم چطور هستند؟ حضرت عایشه صدیقه مادر ما گفتن که شمایان وقتی که این سوال را به من مطرح کردید، من یک چیز در ذهن من پیدا شد که شمایان مکمل از آیات‌های قرآن با خبر نیستید. چون که وقتی که شما اگر به آیات‌های قرآن نگاه می‌کردید، خداوند خلق پیغمبر در قرآن ذکر کرده است و انک لعلی خلق عظیم. پروردگار در قرآن عظیم شان به پیغمبر خطاب کرده میگه که
در خلق تو خلق بزرگ است. اکنون ما عادتا وقتی که ما مراجعت میکنیم مردم شاید که میگن خلق فقط یک سخن گفتن است، سخن شیرین گفتن است. نه، البته حاضر به تفصیل استفاده میگذاریم. تمام خصلت های نیک انسانی اینا خلق حسابیده میشوند. از برای خاطر همینم پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم حقیقتا خلق نیک داشتند. مادام که الله سبحانه و تعالی این کسا در قرآن عظیم شان یعنی خلقشون ذکر کرده است، این خلق پیغمبر بود که بسیار هم در جزیره عرب در همون زمان دشوار اسلام به تیزی پهن شد. یک قصه گفتنی هستم که وقتی که در ارض حجاز، همین عربستان سعودی در ارض حجاز میفتن، مکه مدینه، خبر نزول قرآن و برآمدن پیغمبر که شد، در تمام دنیا یک خبرها، حتی بعضی شخصیت هایی که در عصر و زمان هستند متکبر هستند، شخصیت هایی که بسیار هم عداوت به همدیگر دارند، وقتی که از معیشت که میمانند و این هدف پیغمبر که فهمیدن، نسبت به پیغمبر و اصحاب پیغمبر دشمنی بسیار پیدا کرد. از همونها در زمین مصر، ارض مصر، زمین مصر، یعنی قبطی ها بودن، خلق محلش قبطی ها بودن که خیلی خلق های دانا خیلی وای بودن. وقتی که وایها این خبر شنیدن گفتن که این سال گفتن ما تاجرانی که از طرف پیغمبر میبینن آنها رو با آنها تجارت نمیکنیم تا وایها به حضرت محمد دشمنی نکنن، پیغمبر از این کردارش ندارن، ما با وایها حتی علاقه تجارت میبندیم. در همین وقت وایها وقتی که تجارت شد و رفتن برای مصر، چندین صحابه ها رفتن، همون اهل مصر از دور نگاه کردن که در کردار صحابگان پیغمبر یک تغییرات کلی است. یک سال پیش از این رفتن وایها در معامله بسیار هم خوبل بودن، معامله زمان جاهلیت بود و دیگر کارهای غیر شرعی داشت. اما وقتی که خبر پیغمبری رفت و صحابگان پیغمبر ایمان آوردن و این مصر سفر کردن، از همون دور ایستاده خلق محلی مصر و کردار و رفتار و تجارت صحابگان پیغمبر نگاه کردن که در اولا در سیمای ویها یک چهره کشاده، دویمش ویها سالی که پیش می رفتن اون شخصایی که ثروتاشون بلند بود اونها می نشستند و شخصانی کم ثروت خدمت ویها رو می کردن، خدمتگار داشتن. این مثال دیدن که تحولات است. در بین ویها فرقی نبود، از دستش می اومدگی تا که وی ثروتمند است و که وی خدمتگار ثروتمند است حساب به همدیگر خدمت می کردن. این رو دیده در حیرت ماندن. دیگر اینکه وقتی که تجارت کردن در تجارت ویها یگان اختلاف نیست، یگان دروغ نیست، بهترین تجارت. انا همین خصلت های مدرسه پیغمبر صلی الله، طالبان مدرسه پیغمبر، صحابگان پیغمبر دیده از سبب خلق نیک داشتن ویها دعوت نکرده ایمان آوردن. از این معلوم میشه است که الله سبحانه و تعالی خلق پیغمبر در قرآن ذکر کرده است. یکی از وسیله های پنجشوی دین اسلام در عالم این خلق پیغمبر و خلق آن طالبان مدرسه پیغمبر بود که خلق عظیم داشتن. در تجارت راست میگفتن، قسم نمیخوردن، خلق، اطوار، همه طرف تغییرات بود. چون که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم یک روز ما برای خاطر فهمیدن خلق نیک این تنها در سخن گفتن و در چهره خرسند نیست، بلکه این در تمام کردار هست. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم یک روز در همین باره یک حدیث روایت کردن. وقتی که جنت صفت میکردن، ان فی الجنت غرفا، پیغمبر خدا گفتن که در جنت همه قصرهای خیله نیستند، بهترین جا است. وقتی که همین چیز گفتن به صحابگان طاقت نکرده، گفتن که یا رسول الله این از برای هیچ کدام انسان ها هست. پیغمبر خدا اصحاب خلق نیک، صاحبان خلق نیک کدام ها هستند یک به یک بیان کردن. گفتن که یکمش همین که لمن لین الکلام، در وقت سخن گفتن سخن ملایم میگوید. لمن اطعم الطعام، به حاجتمند ها طعام دادن. این سخن خوب گفتن به حاجتمند ها طعام دادن حسن خوب بودن، خلق نیک بوده است. لمن افشى السلام، کسانی که پیش از این به همدیگر سلام میکنن. و صلی بالناس
و صلی باللیل و الناس نیام. پیغمبر خدا گفتند که از برای آن کسانی هستند که شبها دیگرها خواب هستند و خسته نماز میخوانند و روزه میگیرند. گفته پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم اصحاب خلق نیک، صاحبان خلق نیک در همین حدیث بیان کردند. از این حدیث معلوم میشه که یعنی خلق نیک داشتن مکافات بسیاری بود داشته است. وقت خلق نیک داشتن این تنها فقط در یک سیما نبوده است، بلکه در رفتار، در کردار، در گفتار، همه اینها یعنی صاحبان خلق نیک بودند. در همین باره یک حدیث دیگر پیغمبر صلی الله علیه و سلم درباره خلق نیک این یک عبادت بزرگ بودنش بیان کردند که این چیزی گفتن شمایان اینقدر کم نشمارید. در یک حدیث پیغمبر خدا گفتند ولا تحقیرن من المعروف شیئا. گاه نگاه میکنم گفتم پیغمبر خدا یک کاری بزرگ هست و لیکن اون کار شما نادیده میگیرید. به صحابگان حیران شدن این کدام کار بزرگ است که ما اینو فرق نکردیم. پیغمبر خدا گفتند که ولو ان تلقا اخیک بوجه طلیق. وقتی که شما به برادران خود وا میخورید با یک چهره گشاده نگاه کردن، این هم بهترین کار است، این هم حسن خلق است. و این چنین در دیگر حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم که خود معلم بشریت بودن، صاحب خلق بودن، در معاملات پیغمبر ما نگاه میکردیم که حقیقتا پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که برای قبول اسلام می اومدن، برای خبر این کس آمدشون میدن، برای اختبار این کس می اومدن، این کس خلقشون دیده اصلا از پیغمبر این کس نپرسیده، این کس به این کس ایمان می آوردن. قصه های بسیاری است. ما پیش از همه دور نمی رویم و قصه سلمان فارسی نگاه میکنیم. سلمان فارسی تاریخشان معلوم است که از فارسی زبان ها هستند، از صحابه جلیل هستند. درباره وصف سلمان فارسی جناب رسول الله بسیار هم تعریف ها و اوصاف های حمیدی بسیاری گفتگی هستند. حتی در یک حدیث پیغمبر خدا وقتی که در همون واقعه خندق که درباره چاه گفتن که صحابگان پیغمبر به چاه گفتن تعلیم دادن، اهل مدینه گفتن که این سلمان از اهل ما است، اهل مکه انصاریا گفتن که از اهل ما است. پیغمبر گفتن که از سلمان من اهل البیت، سلمان از عائله من است. گفتن که به یگان صحابه پیغمبر این خطر بهای بلند دادگی نیست. اما اکنون همون کس وقتی که قصه ایمان آوردن شما ما میبریم، وقتی که این کس اول به دین زردوشی بودن، بعد از این با دین مسیحیت در آمدن که قانع نشدن، بعد وقتی خبر پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم که بر آمدنشون شنیدن، بعد به همون سو استادن. وقتی که میگون رفتم یک کمی واخوریم به پیغمبر، اون حضرت یکون چیزی پرسیدگی نبودند. خواستم که از یک چند اخلاق پیغمبر امتحان گیرم. پیش از همین در آمده یک امتحانی گرفتگی امتحان نگاه کنم که پیغمبر خدا صلی الله علیه و وقتی که به من نگاه کردن، اون اوصاف پیغمبر که در کتاب‌های گذشته در انجیل و در تورات بود و را من درک کردم که صاحب خلق عظیم بودن، چهره گشاد بودن. غیر از این دیگر اختبارها را کردم. عموما از این یک چیز خلاصه که اینقدر پهنشوی اسلام، اینقدر حقیقت بودن دین اسلام در تمام عالم، این یکم وسیلهش اخلاق پیغمبر صلی الله علیه و سلم. بله، تشکر زیاد است. تشکر. و راستی دیگر مسئله های دیگر اخلاق نیک انسانی، چون در آغاز صحبت شما تا فرصت این برنامه گفتید که خلق انسان سه گونه است، سه نوع دارد. من می‌خواستم در همین مورد چه سخن گفتید استاد؟ حقیقتا اخلاق انسان رو در سه دور معین کرده می شود. یکم اخلاقش در تنهایی. انسان وقتی که تنها هست باید که همون اخلاقی و اخلاق حقیقی باشد، همون اخلاقی که در مابین مادام ها نگاه می دارد همون صاحب همون اخلاق باشد. وقتی که تنها باشد بعد به کارهای زشت و کارهای گناه باید که مشغول نشود، چون این اخلاق حمیده نمی شود. بله. و این چنین در وقتی که در عائله هست باید که همون اخلاقی که در تنهایی اخلاق نیک دارد در عائلش هم باید همون اخلاقش باشد. و این چنین در حالت غضب هم باید که همون اخلاق داشته باشد. مثلا انسان در یک حالت نیست، بعضی حالت ها میشن که همون غضب انسان میبیاید، لیکن در همون حالت اگر وی صاحب خلق حمیده اساسی باشد باید که خودداری کند، چون پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم صاحبان خلق حمیده را در حالت غضب یعنی بیان میکنند. میگن صاحبان خلق حمیده
در وقت غضب آمدنشون وایها یعنی حقیقتا صاحبان همین خلق هستند، یعنی معلوم میشوند. یک کمش همین میگن که صاحب خلق حمیده وقتی که غضبش میبیاد در حالت سخن گفتن باشد، از سخن گفتن میستد. کس میبینه نزد وی سخنهای ناجایز میگوید، هر خیل میگوید، این دیگه در برابر وی چیکار میکنند؟ ساکت میشود. دومین صاحب خلق حسن میگن نیک همین که یک کس وی میبیاد میخواهد که به یک جا به یک کاری بد برد، لیکن وی غضبش میبیاد خبر میتین که فلان جا در حق تو یک کاری بد کرده ایستادن، لیکن صاحب خلق حمیده از رفتن همونجا خودداری میکند. سیومش پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگن که اگر در حالت ایستادنش هم صاحب خلق حمیده اگر غضبش پس نشود میشیند. چهارمین خصلت صاحبان حسن نیک خلق نیک کسانی هستند که وقتی که غضبشون میبیاید در همین حالت هم وصیت پیغمبر صلی الله علیه و سلم که برای صاحبان خلق نیک وصیت کردگی بودن که یعنی لا تغضب ولک الجنه، اگر تو دعوای خلق نیک داشتگی باشه در همه حالت، در یک حالت وزمینه که غضب از غضب خودداری نکنی که شاید سبب قتل دیگران بشه، یعنی سبب میشه در همه حالت وصیت پیغمبر به جا آورده اگر تو خودداری کنی یعنی تو برای تو مکافات تو جنت است. در همین باره یک حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم است برای صاحبان خلق نیک میگن که ان اثقل الشیء فی المیزان حسن الخلق، از همه عبادتی که قیمتش بسیار است روز قیامت در نامه اعمال انسان برکشیده می شود این خلق نیک انسان است. و در دیگر حدیث پیغمبر خدا میگن که از همه بندگانی که بسیار به جنت می درآیند اینها صاحبان یعنی خلق نیک هستند. از همین معلوم می شده است که البته این صاحبان خلق نیک از همه بلندترین مرتبه، بلندترین منزله در نزد الله سبحانه و تعالی از همه بندگان صالح حسابیده می شده. تشکر استاد. من یک جای خوندم اگر این حدیث باشد شما البته با گویم اصلاح و شکل درست آن رو میگوید که در بهشت در جنت درختی هست با نام سخا و شاخه آن تا به زمین رسیده است و کسی دست به آن شاخه می‌بندد اون رو به بهشت میبرد. و همچنین در دوزخ درختی هست با نام خسیسی و کسی دست به آن میبرد آن رو به همون سویش میکشد. این سخن در مورد دستی سخا داشتن که آن نیز از خلقی نیکی انسان است. حقیقتا سخاوت داشتن چطوره که حدیث پیغمبر گفتیم لمن اطعم الطعام، پیغمبر خدا صاحبان خلق نیک بیان کردن در همون حدیث گفتن که یک تاش اون شخصانی هستن که یعنی سخاوتمند هستن، یعنی طعام میدن به دیگر، لیکن بعد از طعام دادن پیغمبر خدا گفتن منت نمیکنن، طعام میدهن برای الله میدهن، برای رضایت الله میدهن، منت نمیکنن. چنین شخصیت ها را پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم صاحبان خلق عظیم، صاحبان خلق نیک یعنی تفسیر کردند. البته درباره اوصاف جنت، درباره آن اوصاف های صفات هایی که در دوزخ هست اینا همش گرچه یک بزرگواری ما به طریق روایت و به طریق شعر آوردگی باشن اینا همش حق هست. خداوند پیش از همه درباره درختان جنت، درختان دوزخ در قرآن خودش ذکر میکند و این چنین درباره شخصانی که حاضر گفته درباره شخصان سخاوتمند خداوند حقیقتا در جنت توبا گفته که یک درخت است صفتش میکنه. توبا را از برای همون شخصهای میگوید خداوند که توبا لمن طال عمره و حسن عمله، انا همون درخت بهترین برای آن شخصانی هست که عمر دراز میبینن لیکن در حالت عمرشون سخاوت میکنن، نیک دستی میکنن، خیر و سخاوت میکنن، عملهای نیک میکنن، این هم حق است. اما درباره شخصانی که در این دنیا امکانیت سخاوت کردن دارند لیکن انسانها را از سخاوت کردن میدارند و انسانها را از خودشان خیر و سخاوت نمیکنن، دیگرها را ترغیب نمیکنن، بالعکس دیگرها را منع میکنن، اینها را خداوند در قرآن همون درختی که گفتید و دیگر لفظ آمده است در سوره ماعون ارأیت الذی یکذب بالدین، در همین آیه فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون،
هم يرون ويمنعون الماعون. خداوند در همین آیت کریمه رأیت الذی یکذب بالدین گفته در همین سوره معون در آخرش انا همون یک دوزخ یک وایل گفتگی جو. بعضی علما در وصف وایل میگن یک وادی هست، بعضی کسان میگن درخت است. این از برای همون شخصایی هست که در این دنیا به یک چند کارهای زشت دست میدهند و سخاوت نمیکنن و انسانها رو از خیر و سخاوت کردن منع میکنن. البته در این باره آیات و حدیث های بسیاری هست. تشکر. و در مورد خلق نیک داشتن ما گفتیم که خود اخلاق پیامبر خود یک مکتب بزرگ است. گذشته از این نرم گفتاری، دست سخا داشتن، به عهد و وعده وفا کردن، حد شناس بودن، یعنی حد خود و دیگران را شناختن، صبر کردن، راست گفتن، رحم و شفقت و تحمل پذیر بودن. من می‌خواستم استاد در عموم در همین مورد مخصوصا توجه من بیشتر به همون گویم حد شناس بودن، حد خود و دیگران رو شناختن نیست سخن می‌کردید. البته ما در بایدهای قرآن نگاه میکنیم که از موضوعهای اساسی خداوند در قرآن عظیم شان همین انسان باید حد خودش نگاه دارد، از حدود نگذرد و جا آوردن حق و حقوق دیگران آیات‌های بسیاری هست. از آن جمله خداوند در قرآن عظیم شان در یک آیت سوره حجرات خداوند حتی بین دیگر ادیان حق و حقوق دیگر اهل دین هم به جا آوردنش در قرآن بیان میکنند. چی میگه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی. پروردگار میگه که ای انسان ها، شما در کدام دینی که باشید، در کدام یک ما شما از یک پدر و مادر خلق کردیم. حقیقتا ما ببینیم اصل ما حضرت آدم، مادر ما حضرت حوا. و جعلناکم شعوبا، خداوند میگه که ما شما را قبیله به قبیله، ملت به ملت کردیم و قبایل لتعارفوا. از برای آن ما شما را به قبیله و هر خیل ملت و هر خیل وحو فرق کردیم تا بین همدیگر رفت و آمد کنید، حق و حدود همدیگر باید که بجا بیارید، پایمال نکنید. در دوام آیت خداوند چی میگه؟ نگوید که شما مثلا من عرب هستم اخوان من پیغمبر از زبان من از دیگرها بلند و حد خود دارید، یا که شما نگوید من دیگر. هر یک کس باید حد و حدود خودش دارد، از بالای دیگرها تجاوز نکند، از بالای دیگرها قدم نماند. چون خداوند در آیت کریمش میگه خودش میداند که بزرگترین شما کدام است. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. خداوند نه به قبیله شما، نه به ثروت شما، نه به منصب شما، نه به دیگر چیز شما نگاه نمیکنه. شما منصب دار شدید، حق و حقوق دیگرها رو یعنی پایمال کنید. شما در اصل از یک پدر و مادر هستید، از یک آدم هستید. در همین باره خداوند میگه که ان اکرمکم عند الله اتقاکم. من میدونم که بزرگترین شما کدام ها هستید. حق و حقوق یکدیگر خیانت کردن، تجاوز کردن، این کردن نه، این نیست. به این شما میگه خداوند به این مرتبه به مرتبه بزرگترین در نزد من شما نازل میشوید، نه به تکبر نه به حوی، بلکه به خاکساری و حق و حقوق همدیگر به جا آوردن و به همین چیزها میگه خداوند شما سزاوار رحمت من میشید. حقیقتا ما به تعلیمات اسلام میگذاریم درباره حد و حدود بین پدر و مادر، حد و حدود فرزند، حد و حدود با اقربا و نگاه داشتن حق و حقوق همسایه، حق و حقوق کلان. همین چیزها رو خداوند در قرآن عظیم شان و در شریعت پیغمبر معیارش که معین کرده شده است. باید که بهترین صفتی که خداوند تقوادار گفته است همون شخصایی هستند که هر یک کس طبق همون حق و حقوقش حق و حقوقش باید بجا بیارند. بله تشکر. بسیار نکته خوبه اینجا قید کرده در مورد شناخت آن و مناسبت گرفتن. خب پیش از همه در شناخت حد، در تا فرصت شناخت حد البته مناسبت میگیرد. در مناسبت معین میشود که گوینده مناسبت کننده چی خلق دارد. استاد من میخواستم در مورد تعلیم اخلاق نیک، چون امروز در جامعه امروزی ما احساس میکنیم که چنین یک کاستگی وجود دارد در مورد خلق نیک داشتن. در برابر همین نفرانی هستند که واقعا الگو هستند، نمونه هستند. میبینیم هوس میکنیم گاه والدان نام فرزندشون رو به نام یگان نفری نمونه میگن که همون کس بر این شود، گفته نامش موندیم. یعنی آرزو میکنن، هوس میکنن، اما در تربیت شاید مثلا توجه نمیکنن. یعنی نام گذاشتن و خاطر جمع داشتن که گویم نامش رو گذاشتیم همون شخص بریم میشود گفتن، هنوز گویم
به پایان کار نیست. حقیقتا یک چیز مهم خاطر رسان کردید. وقتی که ما به مسئولیتی فرزند در گردن پدر و مادر نگاه میکنیم، برای همین دین مبین اسلام بعضی چیزها را نام ماندن یک بار نام یعنی تمام چه ذکر کردید، یک بار ختم میکنید، یک بار خونه دار میکنید، اما اینها را به مجرد یک مرتبه از گردن انسان ساقط میشود. اما یک حق فرزند در گردن پدر و مادر است که تا پدر و مادر زنده هستند از گردن ویها ساقط نمیشود. این هم باشد تعلیم دادن راه راست، تعلیم آموزاندن آداب و اخلاق حمیده. ما به الگوی بشریت حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم نگاه میکنیم. پیغمبر خدا چیکار میکردن؟ دخترشون حضرت فاطمه زوجه حضرت علی با اخلاق ترین صحابه بودند، در مکتب رسول الله، در تربیت رسول الله کردن شدن، لیکن با همون فرزندشون هم خیلی نامش فاطمه گذاشتن، شوهر دادن، دیگر کارها کردن به یک مراتب. اما درباره اخلاق تا آخر پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم به حضرت فاطمه نظارت میکردن. از همین لحاظی که از کاستگی بسیار درست گفتید، امروزه جوانان ما به همین نام خوب میمانند یا که یک خط نمیکنند یا که دیگر حق و حقوق به جا میبرند، اما حق و حقوق اساسی که تا زنده بدون پدر و مادر در گردن پدر و مادر است، این از خاطر فراموش میکنند. از برای خاطر همینم ما به امروزه سفرهای اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت که در چند جا شاهد شدیم، خصوصا به نزدیکی آمدیدن به ولایت گفتیم، در همه برآمدهای خود در همون مکتب‌ها که میگشاده میشن میروند، پیش از همه به همین اخلاق حمیده به خلق نیک دعوت میکنند. حقیقتا برای خاطر نائل شدن برای خلق نیک یک چند چیزها عامل می شود. یک تاش همین که از خلق نیاگان خود ما جوانها را چا کنیم، با خبر کنیم. چرا اینقدر امام ابو حنیفه یا که سعدی یا که حافظ یا که کمال یا که دیگر بزرگان ملت در دنیا اینقدر معلوم و مشهور شدند؟ اینقدر به واسطه علم خلق نیک بود. اگر ما خواهیم که فرزندان ما آینده به مانند کمال خوجندی و تاشخوجی اسیری و دیگر بزرگای ملت حافظ و سعدی اینها میشوند، باید که ما از اخلاق ویها با خبر باشیم و اخلاق ویها را طبق دلیل های صحیح و فرزندها باید که ما تلقین کنیم. چون که آدمی که خودش آداب می آموزاند پیش از همه خودش صاحب همون آداب باشد. اگر در خودش همون اخلاق نباشد، وی فرزند یا که شاگرد اخلاق و سخن اینقدر برای وی تاثیر نمیکند. در همین باره یک حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. وقتی که پیغمبر خدا با آیات ها نازل میشدند، پیغمبر خدا علیه السلام پیش از همه خودشون عمل میکردند. از پیغمبر خدا روز پرسیدند که یا رسول الله شما پیغمبر هستید، شما اینقدر گویید به ما عمل کنیم، از شما زیادتر پیغمبر گفتن نه. من اگر خودم به این گفته ها عمل نکنم، سخنم به دیگرها تاثیر نمیکنه. از برای خاطر همین خودی تعلیم دهنده پیش از همه برای خاطر مجسم شدن اخلاق حمیده خلق نیک در جوانها خودی تعلیم دهنده، خواه پدر است، خواه مادر است، خواه که استاد دانشگاه، خواه که استادهای در معلمایی که در مکتب هستند، خودشان صاحب همین خلق باشند. دیگر چیز همین که یک چیز دیگر هست، البته برای خاطر این اساس می شود که این هم باشد، همون خلق و اطوار گذشتگان ما را یک ساده کرده و کدام وسیله‌ای که باشد، یعنی به مردم باید که فهموندن در عامل های صاحب احترام شدن بزرگان ما، یکی از عامل اساسش یا که سبب اساسش این خلق نیکو داشتن بود. تشکر زیاد. تشکر استاد برای شرح این موضوع و در انجام هم میخواستم از همین صحبت ما یک نتیجه گیری میکردیم در مورد آنه که ما در مورد خلق نیکو داشتن صحبت کردیم. صاحب خلق نیکو انسان است. او با این رفتارش برای دیگران نمونه می شود. دیگران هوس میکنند، به او پیروی میکنند، چه خوش است. و مثلا صاحب خلق بد رو میبینند، مذمت میکنند و به کسی معقول نیست البته، اما همیشه سخن در مورد انتخاب میرد. چون انسان آرزو میکند اما در انتخاب شاید اشتباه میکند. و بنابر همین در خلاصه صحبت امروز ما چی گفتنی بودید استاد؟ حقیقتا پیش از همه امروز یک زمان کشتوری که بیان کرده، یک زمان آزاد که بسیار چیزهایی که برای کاسته کردن اخلاق انسان یعنی مدد میرسانند، اخلاق انسان را از اخلاق خودشون دور میکنند. امروز در تمام دنیا به واسطه وسایل اخبار عمومی، اینترنت و دیگرها یعنی چی شده است پهن می شود. از برای خاطر همین هم حرکت کردن در کار که نظارت فرزندها، خصوصا فرزندهای ما امروز در شهرهای مسافری هستند، به هوای ها بینه که یکی از سبب های
به دیگر راه‌های غیر مذهبی رفتن یا که به دیگر مرتکب دیگر جنایت‌ها شدن، این از بی اهمیتی پدر و مادر هست که برای فرزندان باید که حرکت کردن در کار که در رفت سخن گفتیم، این چیز باید نظارت کردن. البته فرزندها جدا هم مرحله مهم است. برای همین هم از طرف مرکز اسلامی یک سال پیش از این یک گروه اهل علم علمای با نفوذ تشکیل کردند که رفته به همون مسافرها و مهاجران مهنتی واقعا در همین باره یعنی با ویها صحبت کنند. البته وقتی که علماها رفتن این چیز البته با سپارش خودی همون اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی بود که در همون گروه وقتی که برای انتخاب کردن چنین استادان بودن، استادهایی که سخنشون در تاست بعد از رفتن هوای‌ها از همونجا بسیار نامه‌های شادباشی اومد برای اهل علم علما که حقیقتا از صحبت شما ما بسیار چیزها رو فایده بردیم. خصوصا به دیگر حزب و حرکت‌ها داخل شدن جوان‌ها و اهل و عائله خود در اینجا ترک می‌کردن، رفتن از آنجا خانه‌دار می‌شدن، برای این فرزندهای خود در اینجا یا که به پدر و مادر خود تماس نمی‌گرفتن یا که رفته در همون هر خیل بازی‌هایی که امروز به مانند قمار و دیگر چیزها نام دارد اشتراک کرده، مهنت خودها را در همون صرف می‌کردن. اطراف همین‌ها صحبت‌های جالب شد که از روی قرآن و سنت همین‌ها یعنی تاثیر کرد. خوب می‌شود که البته همین چیزها خواهی در محله‌ها هست، می‌خواهی در خانه‌ها هست، می‌خواهی در هست مسافرها و پیران کار جوان‌ها را برای همین چیزها ان شاء الله رای کنند. این هم یک خدمتی بزرگ برای خلق ما، برای جوانان ما، برای یعنی ملت ما می‌شود که از برکات خلق عظیم خداوند دیار را آباد می‌کند. در کجایی که صاحبان خلق عظیم باشند ان همون دیار به خداوند برکاتش رحمتش بسیارتر نازل می‌کرد است. تشکر زیاد استاد برای شرح این موضوع. اینجا میرسیم به انجام برنامه، به پایان برنامه به پایان میرسد و درستی دیگر چیزی اعلام نمی‌کنم، به خاطر آنه که واقعا هم هر یک نفر در انتخاب آزاد است، اما اون انتخاب با شعورانه باشد و وابسته به خلق نیکی انسان باشد. این برنامه چراغ هدایت بود. خیر، خانه آباد و پیروز باشید.